الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمد أرسله الله إلى كافة للناس بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون وقال سبحانه وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. سروران گرامی، نمازگزاران ارزشمند، از رب العالمین می‌خواهیم که حضور ما را، شرکت ما را در نماز جمعه در این هفته هم به بارگاه خودش قبول بفرماید، مورد عنایت خاص خودش قرار بدهد و اون مژده و بشارت هایی که رب سبحانه و تعالی با بندگان مقبولش دارد در حق ما محقق بفرماید. الله تعالی بر بندگان خودش نعمتهای بسیار زیادی عنایت فرموده، نعمتهای مادی، نعمتهای معنوی، نعمتهای رب العالمین واقعا بیکرانند، بی حسابند. اما این دو عنوان که عرض کردم اگر تقسیم بکنیم به همین دو قسم تقسیم میشند. بعضی نعمتها مادی هستند و بعضی نعمتها معنوی هستند. همه نعمتند. نعمتهای مادی مثل نعمت جسم و جان، سلامتی، تمام خوراکی ها و غذاهایی که الله تعالی به ما عنایت فرموده، لباس، مسکن، مرکب، تمام امکاناتی که ما برای رفاه خودمون از اونها استفاده میکنیم، برای
زندگی خودمون بهره میگیریم، اینها همه نعمتهای مادی هستند. و نعمتهای معنوی که اصلاً بسیار والاترند، بسیار با ارزشترند، نعمتهای همچون علم، اخلاق، کرامت انسانی، عبادت، تقوا و خدا ترسی و صفات زیبا زیبایی که قرآن کریم در جای جای قرآن و سوره های مختلف اون صفات بیان شدند. این نعمتهای معنوی هستند که الله تعالی به بندگانش عنایت فرموده. نعمتهای مادی میبینیم از نظر نعمتهای مادی دنیا روز به روز رو به پیشرفته، رو به ارتقا هست و بشر امروز نسبت به بشر دیروز به مراتب پیشرفته تر است از هر جهت، از نظر پوشش، از نظر خوراک، از نظر مسکن، از نظر تکنولوژی، از هر جهت میبینیم به پیش میره. اما متاسفانه نظر به این که به نعمتهای معنوی توجه نمیشه و اونطوری که حقش هست عنایت نمی کنیم، از نظر معنوی به جای پیشرفت تنزل هست، عقبگرد هست. وقتی که نگاه میکنیم در گذشته، در صدر علمی، عملی، تقوایی، اخلاقی، فضائلی که اون زمان بر جامعه حاکم بود، خدا ترسی که در اون زمان بود، کمتر دیده میشه. اما عزیزان، اگر این دو نعمت در کنار هم باشه، اون وقت دنیا تبدیل به بهشت میشه، دنیا پر از زیبایی ها میشه. یک مسلمان باید تلاش داشته باشد به اون نعمتی که با ارزشتر است، به اون نعمتی که والاتر است، به اون نعمتی که واقعا منفعتش بیشتر است، هم از نظر زندگی در دنیا و هم از نظر رضایت مولا و هم از نظر زندگی آخرت، به اون نعمت روی بیاورد، به اون صفت برگردد و او را حاصل بکند. پایان نعمتهای مادی، انتهای نعمتهای مادی که انسان از نظر نعمت مادی پیشرفت بکنه، بره به پیش، جلو بره و آخر به کجا میرسه؟ پایان نعمتهای مادی ملوکیت هست، پادشاهی هست و انتهای نعمت معنوی نبوت است که الله عزوجل به هر کس عنایت نمی فرماید، به بندگان خاصش، به بندگان ویژه و اخص الخواص، اونهایی که از هر نظر پاکند، بی آلایشند، حتی صغائر را، گناهان کوچک را، لغزشات و زلات را هم انجام نمی دهند. اونها را الله عزوجل به نعمت نبوت بهره‌مند می‌فرماید که این سلسله با نبوت حضرت ختم مرتبت صلی الله علیه و سلم به پایان رسید. علی ای حال عزیزان، میخواستم که در دقایق مختصر این دو نعمت را که انتها یکی نبوت هست و انتها یکی ملوکیت هست یک مقایسه بکنم و ما هر دو نعمت را جلو روی خود داریم، هم نعمت معنوی داریم، علم هست، اخلاق هست، فضائل هست، خوبی ها هست، عبادت، تقوی،
کرامت انسانی هست، اینها هم هست جلوی ما و نعمتهای مادی هم هست. برای کدوم یک باید حریص بود، برای کدوم یک باید تلاش کرد، برای کدوم یک باید کوشید، گرچه در طبع و سرشت هر یک از بنی آدم اونگونه که رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرموده این هست که اگر یه وادی از طلا داشته باشد دوست دارد دومی را داشته باشد، دو تا داشته باشد دوست دارد سومی را داشته باشد. لو کان لابن آدم وادیان من ذهب لابتغى ثالثا، اگر این فرزند آدم دو وادی از طلا داشته باشد باز هم سومی را میخواد. این طبیعت است. اما وقتی که انسان روی نعمت معنوی کار میکند، انسان اون بعد معنوی را تقویت میکند، در اون جهت انسان تلاش میکند، میبینیم که این بخشش خود به خود ضعیف میشه، به این طرف انسان بی توجه میشه. روی همین بود که اولیاء خدا، دوستان خدا نسبت به مادیت توجه نداشتند و پشت پا میزدند، اصلا برایشون ارزشی نداشت. صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین زندگی اونها را نگاه میکنید. حضرت جابر رضی الله تعالی عنه، جابر ابن عبدالله یکی از صحابه بود که خداوند عزوجل بعد از رسول الله بهش سرمایه زیاد داد. یه شب آمد و خونش خیلی پریشان بود، نگران بود. همسرش پرسید، همسرش هم صحابیه بود، همسرش پرسید چرا ناراحتی، چرا نگرانی؟ گفت که سرمایه زیادی اندوخته شده. اون زمان بانک ها نبود، در انبارها خزائن را جمع می کردن، زیاد هست، می ترسم که در این شرایط مرگ بیاید و پیش خدای عزوجل چه جوابی بدم. یعنی سرمایهش زیاد شده، پریشانیش زیاده. همسرش گفت خب کاری نداره، برو تقسیم کن بین فقرا. گفت خیلی مشوره خوبی دادی. تحسین کرد. همون شب بلند شد و بخش بزرگی را که صبح وقتی که حساب کردن شب تا صبح به غلامان دستور داد تقسیم کردن، 600,000 درهم که در اون زمان خیلی بود، 600,000 درهم بین فقرا و بینواها و مستضعفان مدینه طیبه توزیع شد، تقسیم شد. وقتی که کسی از نظر معنویت به جایگاهی برسد اون وقت مادیت برایش ارزشی ندارد. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه هست، ایشون خدمت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وقتی که حاضر شدند، پیامبر صلی الله علیه وسلم در غزوه‌ای که همیشه ما حدیث را یادآوری میکنیم فرمود چه گذاشتی برای خانه؟ گفت که نام رب را، نام الله را و رسول خدا را گذاشتم. هر چی تو خونه بود جمع کرد، به خاطر اینکه از نظر معنویت به اوج رسیده، به مقام والای رسیده. همین ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه در یک جریان دیگر رسول اکرم صلی الله علیه وسلم میپرسند که امروز چه کسی از شما دیشب چه کسی از شما نماز شب خوانده؟ ابوبکر میگه من یا رسول الله. میپرسد چه کسی به عیادت مریض رفته؟ میگه من یا رسول الله. میگه چه کسی در جنازه مسلمانی شرکت کرده؟ میگه من یا رسول الله. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چند تا از اعمال را نام برد که هم متعلق به حقوق الله هستند، مثل نماز شب، مثل روزه نفلی، و هم متعلق به حقوق العباد هستند. هر دو را باید رعایت کرد. چند تا را که نام برد، ابوبکر در هر بخشی از همه پیشی می گرفت. آن حضرت فرمود روز قیامت به شما را الله تعالی دعوت میده، میگه از هر دری که دلت میخواد وارد بهشت بشو. منظور اینه که همه اعمال مهم هستند. درهای بهشت مخصوص اعمال مختلف هست. یه دری که مال روزداران است، باب الریان هست، اهل روزه از اونجا وارد میشن. دری که مال نمازگزاران است جداگانه هست. اون انسانی که واقعا جامعیت هست، همه اعمال را انجام میده، هم نماز میخونه، هم روزه میگیره، هم صدقه میده، هم به بینواها میرسه، هم در بخش حقوق الله رعایت میکنه، هم حقوق العباد.
مثل ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه، الله عز و جل او را دعوت میده، میگه از هر دری که دل میخواست او را اکرام میفرماید، او را اعزاز میکند، از هر دری که دلت میخواد وارد بهشت شو. عزیزان این فرق نعمت مادی هست با نعمت معنوی. ما برای نعمت مادی نیاز به ترغیب نداریم، به تشویق نداریم، حریص هستیم روز به روز بیشتر بشه. ما برنامه ریزی میکنیم برای تجارتمون، برای مغازهمون، برای کارخانهمون، روز به روز تبلیغات بیشتر، روز به روز انواع فنفوتها را به کار میبریم تا مشتری جذب بکنیم، تا درآمدها بالا بره. هر چی که انسان پیشرفت میکنه باز هم دنبال ابتکارات جدید هست. اما از نظر معنوی چرا نیستیم؟ چرا مشکل داریم؟ چرا روز به روز نماز ما ضعیفتر میشه؟ چرا روز به روز دقایقی که برای نماز مصرف میکنیم کمتر و مختصرتر میشه؟ چرا ساعاتی که برای ذکر و یاد حق و استغفار و درود بر پیغمبر هست روز به روز کمتر میشه؟ لذا عزیزان نیاز به بررسی داره. نعمت معنوی کجا و نعمت مادی کجا؟ عرض کردم انتهای این نعمت ها که ملوکیت و نبوت از خیلی با هم تفاوت دارند. شما طبع و خوی پادشاهان را که قرآن بیان فرموده ببینید با طبع و خوی نبوت چقدر با هم. یکی فکر میکنی از جنس حیوانات و یکی دیگه فکر میکنی از جنس فرشته ها هست. ملوک، پادشاهان، قرآن گفته ان الملوک اذا دخلوا قرية افسدوها وجعلوا اعزة اهلها اذلة وكذلك يفعلون. ملوک چنانند که هر وقتی که وارد قریه بشند اهل ماده، اونهایی که در واقع فقط دنیا رو میشناسند، مادیات رو میشناسند، فقط حب جاه و حب مال اونها را از همه خوبی ها و محاسن نابینا کرده. اونها هرگاه وارد شهر میشند فساد بپا میکنند، انسانهای شریف را ذلیل و پست و خوار میکنند، بغیر از فساد کاری ندارند. اونی که قدرت دارد قدرتش را از بین میبره، اونی که ضعیف است به سرش میزنه ضعیفتر بشه. اما نبوت نه. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی که به عنوان پیامبر و به عنوان حاکم تشریف آوردند، سبحان الله، انسان میبیند چقدر به انسانها عزت بخشید. اونی که از قبل عزت داشت فرمود خیارکم فی الاسلام خیارکم فی الجاهلیه خیارکم فی الاسلام. اونی که در جاهلیت بهترین بود، ارزشمند بود، در اسلام هم ارزش دارد. اکرم الناس منازلهم، هر کسی رو به جایگاهش بنشانید. و اونی که ضعیف بود بهش قدرت داد. یکی از اقشار ضعیف جامعه زن بود. ما اگر قرآن را بررسی بکنیم به زنان قدرت داد، به برده ها عزت بخشید، به مستضعفین توجه و عنایت کرد. بهشت ما را، زیبایی دنیا و آخرت ما را در این گذاشت که ما به این اقشار رسیدگی بکنیم. مثلا زن را در نظر بگیرید. بارها شنیدیم که در زمان جاهلیت زن چه جایگاهی داشت، زن چه مقامی داشت. زن حتی به عنوان حیوانی حساب نمیشد. همین دیروز در صحیح مسلم میخواندیم زنی که شوهرش فوت میکرد اون باید در یک خانه تاریک و تنگ پستو مانند و انبار مانندی تا 1 سال تمام اجازه نداشت حتی دست به آب بزند، دست به طهارت و به غسل بزند. با یک موهای ژولیده حتی اجازه نداشت ناخنهایش را دست بزند. تا 1 سال این زن از یک حیوان هم بدتر بود و زندگی میکرد. بعد از 1 سال شاید بر اثر همون میکروب ها و انواع عفونت ها از بین میرفت. لذا چه برخوردی با زن میشد. اما رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وقتی آمد به زن چه عزتی بخشید. زن رو ببینید،
زن 3 مرحله دارد. یکی ابتدا تو خونه من به عنوان بچه هست، به عنوان دختر بچه هست. یکی زمانی که ازدواج می کند و یکی بعد از این که اولاد دارد و فرزندانش جلوش است. در هر 3 صورت رسول الله چه توصیه های ارزشمندی دارد. ببین این ضعیف را در واقع مقام بخشید. آن حضرت فرمودند که فرزندان شما، پسران شما نعمتند، یعنی به هر که خدا پسر داد اون پسر برایش نعمتی است، اما دختر را فرمود برایش بر و نیکی هست. یعنی چه؟ یعنی وقتی که خدا بهت پسر داده تشکر کن از خدا، وقتی که خدا بهت دختر داده بهش برس، بهش توجه کن، چون که نیکی برایت، برت برایت، دنیا و آخرتت را آباد میکنه. آن حضرت صلی الله علیه وسلم در جای دیگه فرمود کسی که 2 دختر را و در روایت است کسی که 3 دختر را درست تربیت میکنه طبق دستور اسلام و احکام دین، با حیا و با عفت و به خانه بخت میفرسته، اون را الله عزوجل مستقیم به بهشت میبره. یعنی این اعمال، توجه به دختر، رسیدگی به دختر، یکی از اعمال اهل بهشته. این جایگاه را در واقع اسلام هست که به زن داد و مرد که قوی تر است، مرد که قدرت داره، به مرد دستور داد که برای زن خدمت بکنه. و وقتی که زن وارد مرحله دوم، وارد خانه شوهر میشه، اول به عنوان دختر خانه، الان به عنوان همسر خانه وارد خانه شوهر میشه، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمود ان اکرم المؤمنین احسنکم اخلاقا و الطفکم لاهله، او کما قال علیه الصلاه والسلام. بهترین مؤمن، با ارزشترین مؤمن اون مؤمنی هست که نسبت به همسرش اخلاق خوب داشته باشه، نرمی داشته باشه، ترحم داشته باشه، محبت داشته باشه. حتی چنان نسبت به محبت با همسر توصیه کرد که لقمه‌ای که انسان از روی محبت به دهنش میگذاره این را هم نیکی حساب کرد. پس این در واقع عزت بخشیدن و مقام بخشیدن به جایگاه زن هست که قبلا ضعیف بود، قبلا ارزش نداشت. و بعد از این که از این مرحله طی میشه، مرحله سوم به عنوان مادر، باز هم به فرزندان پسر گفته، به فرزندان دختر گفته که بهشت زیر پای مادرت هست. یعنی هنوز این قشر ضعیف را خدمت بکن، اکرام بکن، دلش را به دست بیار، خندهش را بیار به دهانش. لذا عزیزان ببینید این مقامی که به زن میبخشد در واقع اسلام هست و نبوت هست. به قشر ضعیف رسول الله صلی الله علیه و سلم درباره برده ها چه توصیه میفرماید؟ بهترین شما اونی هست که نسبت به برده هایتون برخورد خوب داشته باشه. و فرمود اونی که از قشر ضعیف هست و برایتون کار میکنه، هنوز عرق پیشانیش خشک نشده، نسبت به او حقوقش را و مزدش را پرداخت بکنید. درود شریفی بخونید. برده که در واقع بردگی قبل از اسلام بود. اسلام خیلی ها هستن بر اسلام ایراد میگیرند که اسلام در واقع نظام بردهداری را داره، در حالی که اسلام در تمام مراحل تشویق به حسن برخورد با برده ها و آزاد کردن برده ها کرده. الله عزوجل کفارات را وقتی که ذکر میکنه، کفاره قتل خطا، کفاره روزه، کفاره قسم، کفاره زهار، در همه این کفارات هست اول این که برده آزاد کن. یعنی برده ها را تشویق میکنه آزاد بکنه. در جایی که خدای عزوجل دستور میده صدقات را بدید، زکات پرداخت بکنید، یکی از موارد اون برده هایی که میخوان در مقابل بردگی پول بدن و آزاد بشن، شما به اونها زکات بدید تا زودتر آزاد بشن. نسبت به فقرا، نسبت به مستضعفین، تمام آیات انفاق
در واقع آیات توجه است، آیات التفات است به فقرا و مهاجرین، به فقرا و مستضعفین. پس عزیزان نبوت ببینید چقدر به ضعفا توجه دارد، اما پادشاهان ملوکیت برعکس. لذا ما باید ببینیم که نعمت مادی با ارزشتر یا نعمت معنوی. و همین که عرض کردم پادشاهان فساد ایجاد می کنند. پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم وقتی که وارد مکه شد، اونهایی که پیغمبر را ساحر گفتند، اونهایی که پیغمبر را مجنون گفتند، اونهایی که شاعر گفتند، اونهایی که اذیت و آزار رسوندند، اونهایی که صحابه را در بدر کردند، اونهایی که تبعید کردند، تحریم کردند، هر چی که در توانشون بود روا داشتند، و اونهایی که آخر برنامه ریزی کردند که قتل بکنند و مجبور کردند پیامبر محبوب خدا را، مکه عزیز را ترک بکند. اما وقتی که فاتحانه وارد مکه شد، سبحان الله، اولا در روایت داریم که رسول مکرم صلی الله علیه وسلم سر را بر گردن شتر گذاشت، میخواست که تواضع نشان بده. نهد شاخ پرمیوه سر بر زمین، اونی که واقعا پرمیوه باشد سر به زمین میگذارد، اونی که واقعا ارزشی داشته باشد اون تواضع میکنه. امام انبیا هست، سید اولاد آدم هست، اما وقتی که مکه را فتح میکند میخواد که از خود تکبر و تعالی نشان ندهد، سر به زمین میگذارد. اهل مکه را میگه لا تثریب علیکم الیوم، همونی که یوسف به برادرانش گفت نگران نباشید، با شما کار ندارم، برادران ما هستید. من دخل دار ابی سفیان فهو آمن، من اغلق بابه فهو آمن، من دخل المسجد الحرام فهو آمن. هر کسی که دار ابی سفیان بره اون امنیت داره، باش کار نداره. هر که تو خانهش بشینه قفل کنه امنیت داره. هر کسی مسجد الحرام بیاد امنیت داره. آن حضرت راضی نیست که خونی ریخته بشه، راضی نیست که کوچکترین انتقامی گرفته بشه. بعد از فتح مکه میرم به طرف حنین و حوازن، و حوازن فتح میشه. بعضی از سرداران نو مسلمان و مؤلفت قلوب که تازه مسلمان شدند و هنوز خوب دل ندادند، وقتی که غنائم به دست میاد پیامبر اسلام به هر یکی 100 تا شتر میده. این همه احسان، این همه تبرع، چون با خودشون مشکل نداره، با اون اعتقاد و دیدگاه غلطشون مشکل داره. پیامبر رحمت است. پس ببینید عزیزان، این در واقع جایگاه بالای نعمت معنوی هست که انسان را به این جایگاه میرسند. و نعمت مادی انسان را به کجا میرسند؟ پس بیاییم و همونطور که حریص هستیم بر مادیات، حریص باشیم بر اعمال، حریص باشیم بر معنویت، حریص باشیم بر طاعت و بندگی. اگر روزی 8 ساعت وقت میگذاریم برای کار و زندگی، و بعضی ها بیشتر 3 شیفت کار میکنند، هم صبح کار میکنه، هم بعد از ظهر کار میکنه، هم شب کار میکنه، فقط درآمد. بعضی ها شب روز در سفر هستند. بررسی بکنند چه اندازه به مسائل معنوی توجه دارند، چه اندازه به طاعت و بندگی میپردازند، چه اندازه به نیایش با ربشون میپردازند، چه اندازه برای عبادت خودشون وقت میگذارند. در حالی که سبحان الله ما میبینیم اصحاب پیامبر صلی الله علیه وسلم چقدر حریص بر این بخش بودند. در رابطه با انفاقشون عرض کردم، یه صحابی بود از راه دوری می آمد برای نماز به مسجد النبی. صحابه گفتن این همه دور میای، اذیتی، بیا همین نزدیک برای خودت خانه بخر. گفت من دوست ندارم که حتی خانه‌ام کنار خانه رسول الله باشه. تمام تعجب کرد این چه حرفیه؟ این حرف بوی نفاق میده. خدمت رسول الله گفتند یا رسول الله چنین میگه؟ پیامبر گفت چرا گفتی؟ گفت یا رسول الله دوست دارم که قدمهایم که شما فرمودید هر قدمی نیکی نوشته بشه، برای نیکی بیشتری نوشته بشه.
آن حضرت فرمود همون گونه که دوست داری خدا باید معامله میکنه، خدا برات مینویسه. لذا این همه زحمت، این همه رنج به خودشون میدادند تا محاسن نیکی ها بیشتر بشه. اما چه اندازه این حس در وجود ما هست، در درون ما هست، همش به هر حال مادیت هست، همش پیشرفت از اون بود هست و از نظر معنوی نیست، از نظر عبادی نیست. لذا عزیزان نیاز به یک تجدید نظر داریم، نیاز به یک بررسی بیشتر داریم. چقدر ما میخوایم زندگی بکنیم، چقدر میخوایم جمع بکنیم، چقدر میخوایم تلاش بکنیم، آیا برای آخرتمون چقدر تلاش کردیم؟ مقوله هست یا روایتی هست که میگه اعمل للدنیا بقدر بقائک فیها واعمل للآخرت بقدر مقامک فیها. برای دنیات همون اندازه تلاش کن که تو دنیا میمانی، برای آخرتت همون اندازه بکوش که در آخرت میمانی. اونجا چقدر زندگی داریم، اینجا چقدر زندگی داریم، قابل مقایسه هستن؟ هرگز. پس باید تجدید نظر بکنیم، باید وقتی بیشتر به طاعت و عبادت بدیم، به طرف فضائل، به طرف اخلاق، خوبی ها، زیبایی هایی که قرآن فرموده، اینها را باید بیشتر توجه داشته باشیم. الله عزوجل به همه ما توفیق عمل عنایت بفرماید. و این روزهای ثبت نام هست، ثبت نام برای شورای اسلامی شهر. عزیزان زیادی ثبت نام کردند و عزیزان دیگری ثبت نام میکنند. فرصتی نیست که در رابطه با گذشته ما بحثی بکنیم. به هر حال اما اونچه که در رابطه با شورای آینده هست، این انتظار هست که واقعا افرادی که در وجود خودشون توانایی میبینن، دو چیز، یکی نیت و اراده هست و یکی قدرت و توانایی هست. افرادی که در وجود خودشون توانایی میبینن، افرادی که واقعا احساس میکنند میتوانند که کاری بکنند برای مردم، اونها ثبت نام بکنند. و دوم اینه که ما واقعا نیتمون از ثبت نام چیه، هدف چیه. خیلی ها هستند، الله عزوجل محفوظ بفرماید مؤمنین را، خیلی ها هستند به خاطر منافع، به خاطر همین بعد مادی که عرض کردن، به خاطر اینکه به جایگاهی برسند، و بعضی هستند واقعا میخواند خدمت بکنند. لذا اینها کمتر هستند، اینها انگشت شمارن، اینها اندکن و چه بسا اینها شاید به میدان نیایند. ماهایی که تشخیص میدیم واقعا این فرد مفیده، این فرد دنبال منافع شخصی نیست، باید این افراد، این نوع افراد بیان به میدان، بیان و واقعا حس خدمت مردم را داشته باشند. نباید کسانی باشند، کسانی ثبت نام بکنند و بقیه مردم هم وظیفه دارند، طوائف، اقوام، فامیل ها، عموم مردم. واقعا اگر طرفداری ما بر اساس طایفه‌گری باشد، بر اساس نسبت و روابط باشد، بر اساس منافع شخصی ما باشد که فردا از این فرد به من منفعتی برسه، این عبادتی نخواهد شد. این دیگه درست نمیدانم چه تعبیری بکنم. اما اگر واقعا اونهایی که طرفداری میکنند، اونهایی که همراهی میکنند، اونهایی که پشتیبانی میکنند و اونهایی که به میدان میاند، واقعا حسشون حس خدایی باشد، احساس خدمت باشد، رضای مولا باشد و برای مردم تلاش بکنند، واقعا دلسوز باشند، انشاءالله برای هر دو طرف این عبادتی محسوب میشه. خدای عزوجل به همه ما توفیق بده و همه ما را راهنمایی بکند که اون چی که به خیر است، صلاح ملت ماست، صلاح دنیا و آخرت ما هست، انشاءالله به اون نتیجه برسیم و به اون انشاءالله جا برسیم. الله عزوجل همه ما را صاحبان توفیق قرار بده. حضرت شیخ الاسلام الحمدلله به جلسه و کنفرانسی که عرض کردم در هفته گذشته، کنفرانس فقهی رابطه عالم اسلامی شرکت کردند و به لطف الهی عمره را هم انجام دادند و اگر خدا بخواد انشاءالله روز دوشنبه ایشان
بازگشتشون هست، برمیگردن به سلامتی و به عافیت. دعا بفرمایید که انشاءالله سفرشون مقبول بشه، مفید بشه و برای همه ما انشاءالله مفید بشه. دعاهایشون را الله تعالی قبول بفرماید و همه ما را الله تعالی توفیق تشرف به اون دیار مقدس عنایت بفرماید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.